سلام علیکم دوستان، امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. ما موجود هستیم پیش دفتر سید الشهدا ولفیر سوسایتی و امروز 14 جون است، روز عطیه خون و امروز برابر شده امسال که روز عید غدیر. اول بلده تمام شما عید غدیر را مبارکباد میدم و امید منم که جور و صحتمند و سلامت باشین. چقدر خوب است که ما بتونیم در این روز جان یک انسان را نجات داده بتونیم از خون دادن خو دیگه انشالله پس از مو باشین تا آخر را. و امروز در دفتر سید الشهدا ولفیر سوسایتی در اینجا دوستا که خون عطیه مونه، خون دونیت مونه، اونا در اینجا مایا خون میدیا و این تمام خونا جمع شده در آر بی سی مورا و از دفتر آر بی سی بلده مختلف مریضی ها کسته این خون بخیر دیده مشاهد تا که استعمال شده دیگه انشالله قد از مو باشین تا آخر را و مورا الک دا دیگه جای نداریم. دوستایی که نو بله چینل هم دا سبسکرایب کنین و بٹن زنگوله را دین تا که هر ویدیو از مو بلده شما در سری وقت برسه. زیاد وقت چون نمیگرم، بریم سونی درون که تو خانم چیز رقم سیستم را برابر کده و از دوستای سید الشهدا ولفیر سوسایتی انشالله پرسانم مونیم که این سلسله عطیه خون را چند سال میشه اینا جاری است و دیگه چی کارا میشه. خب دوستان، همینطور که ما گفته بودیم که امروز در دفتر سید الشهدا در 14 جون است برابر شده این دفعه در روز عید غدیر. بسیار روز نیک است، روزی است که دین اسلام مکمل شده و ما هم موجود هستیم پیش آقای اسمت گلزاری، یکی از فعالترین فردی که مابین اداره سید الشهدا ولفیر سوسایتی خدمت خود انجام میده. از اینا ما یک چند سوال داریم که سوالای خود پرسان مونیم تا که شما هم امید منم امی سوالا اگر شما هم دارین جواب شما را دیده شونه. آقا اسمت سلام علیکم. و علیکم سلام جور باشید. آقا اسمت بلده از مویر بگین که این عطیه خون را که شما میدین چند سال میشه که شما در اینجا خون جمع مونیم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لالیم اول خویه که عید غدیر برای تمام دوستا و قومان مبارکبادی که دیو مینی چهارمه یا پنجمه سال میشه که در سلسله 14 جون مو یک بلد دونیشن کمپ برگزار منید دفتر. بسیار خوب. این خونه را که شما جمع مونین بلده کدام مریضای اینا استعمال شده میکنه؟ این خون مو که جمع مونی دایره که مو خودون مگو بلد بینک نداره، ایر مو تعاون آر بی سی مونی و در تعاون آر بی سی این کمپ برگزار میشه. این خون که مورد آر بی سی برای مختلف مریضا در مختلف هاسپیتال دلیوری که سگو تلیسیمیا والا مریضا که فوری همیشه خون کار شسته. هر روز آر بی سی 50 تا 60 تا خون اونا را میده ضرورت از اونا پورا میشه و در سیکند فیز از ضرورت قومای از خودون مو که در هر هاسپیتال کویچا وایت سیل د کار میشه، رد سیل د کار میشه، پلیتلتس د کار میشه موکسته برایشی از آر بی سی 1 بجه شب 2 بجه شب ظاهره که دونر از خانه خدا آسانی بدر نمیشه دیگه. مو او تیم کسته مو آر بی سی استفاده کنیم از اون چه خون که مو امروز در این کمپ کو کارچ کس خون میدی امی خونا رهی از ذکر تعداد چه زیاتر مو واپس از آر بی سی میدی. خب دوستا قومای سوال رم کده بوده که د پیش از محرم این کمپ هر ساله میشه صحیح دیگه. در این سلسله قومای سوال رم داشته که پیش از محرم خونا کس مورد آر بی سی جمع میشه، لیکن بعد از دوران محرم هم کس بعض اداره است اونا خون جمع مونه، بعض اونا هم کس تاول آر بی سی مونه دیگه. بعضی وقتا که ضرورت خون میشه مابین علاقه خون پیدا نمیشه. در این مشکل شما چیز رقم رسیدگی کده میکنه؟ این طرح است که سیستم خون او ټیم می چې لکه د منیزي ډونر کدي همزو بلډ بینک خو یا کدمزو بلډ یونټ ولای خو تعاون کنه. اینمی آر بی سی کی چې قص کلانه پورا بلوچستان سیستم خون چې می چلانه بعض وقتا د پیش مزنا هم کس استاک خون نمونه چرا وجهش صرف یه که خون متبادل نداره. خون یگو نظام دیگه نداره که از گو جای آدم بخره یا گو ټینکی باشه منیزو سیف کنه. خون نظام چې متعمی واحد قدرتی نظام که منی جسم انسان باید تعاون کنه. اگر دونر تعاون نتنه کٹر سے کٹر ترین آر بی سی یا بلڈ بینک است این کار را انجام داده نمیتونه و امی تر که مشکلات پیش مایه زیادتر وقت وجهش صرف همیه که بلڈ دونرها کنجره بلڈ بینکا تعاون نمونه. مو خودون مو باوجود که آف دشت لا زیادتر پیش مو دونر است بسیاری کیسایی تر میشه که مو دونر پیدا نمیتونه دیگه. صرف وجه ازی اینیه، لیکن مو کوشش کرمونی حتی الامکان
मो बंदोबस्त बेतनी व द ताउन आरबीसी अगर मो डोनर पैदा में तनी आरबीसी बिगड़ी अगर आरबीसी वो ग्रुप खून डरना दे मो द जायज़ कोशिश नहीं दिगा डोनर भी दी द जायज़ मो खून रिसीव करने खुलासा بس بعضی دوستای ترسته که بین فامیل شی از اعضای فامیل هم خون داده میتونه اونا ترس مخره وحشت داره خون نمیده اونا برای از نشون چیز پیغام مو داره بسیار خوب سوال کردی مو بلیزی بسیار هم باعث افسوس است که در میقص که مو تعلیم یافته قومی بعض مردم از خون دادو ترس مو علمی تا کیسا کرد از مو همیشه مشه که مریض از منی فیملی شه لیکن فیملی ممبرای شه تا بلد گروپ خود معلوم نه پیش از مو مایا هټا کټا خون داده میتونه جسامت چه هر چیز لیکن او تیار نیه که خون بده ترس هم مخره و یک بلوک چیزا ده لیکن از دیگه اگه کس توقع مونه که خون مور پیدا کنه مور بده لیکن یہ کہ زمانی که تو تعاون کرده گو کس دیگه نکنی کدستو گو کس دیگه تعاون نه هونه خلاصه موزنا ریکوست منه که اول خو بلد گروپ خور معلوم که لازمی ہے من فیملی یک نفر دا نفر انسان و مرد فرق نداره منیزی تمام شیم از نیوده شیم طاقتش بلد گروپ شیم باید معلوم باشه ताकि ऑन द वक्त ज़रूरत का तू द फर्स्ट टाइम ज़रूरत स्कोर को मने फैमिली को ही पूरा बेहतर अगर मने फैमिली तू ब्लड ग्रुप नहीं है बजू बात तू नहीं तनी जगो ब्लड बैंक बोरी आजू का खून बे खाए या का डोनर बे खाए دیگه مو ریکوست مونه که تمامی باید بلد گروپ شی معلوم باشه خب آقای اسمت دیرم بگین که یک آدم از چی وقت خون داده میتونه یعنی چند ساله باشه که خون داده بهتره سلسله خونی که میده چند ماه بعد باز باید خون یک بده آدم یک انسانی که 18 سال بال عمرش باشه از 18 باشه و وزن چه 50 کیلو 45 تا 50 کیلو که پورا باشه دیگه او قابل ازیر دره قابلیت ازیر دره که خون عطیه کنه و هر کس که خون عطیه مونه هر 3 ماه بعد او میتونه که خون دوباره دونیت کنه یعنی در سال 3 دفعه 4 دفعه تو میتونی خون عطیه کنی لیکن دکتر این موقع که 4 ماه مو خود 3 ماه موقع 3 تا 4 ماه کس از بعد دوباره شما خون دونیت میکنه بسیار خوب جور باشین سلامت باشین कृष्णा नंबर की बोल नहीं इनका वो रिपोर्ट मिक्स हो जाएगा नंबर अगर इसका नहीं है तो नहीं है नंबर बस चले मसला नहीं
हैदर बाबा उर्दू ते ना बिरी द फ्रंट पेज भी मखसूस बदले फोटो गिरतो अंदर هذا अरे